چقدر دیگه بازار قراره بیاد پایین، چقدر دیگه نزول میکنه، بالاتر خریدم تو ضررم، بفروشم، داره همه چی میاد پایین، سرمایه‌ام داره آب میشه، چی کارش بکنم؟ اینا سوالاتیه که این روزها خیلی خیلی زیاد من میشنوم، به خاطر اینکه بازار داره حرکتی رو انجام میده که شاید خیلی ها انتظارش رو نداشتن، اما از قبل براش آماده بودیم. سلام دوستان، وقتتون بخیر باشه. امروز 27 خرداد 1405 ساعت 7:48 دقیقه است. میخوایم بریم سراغ تحلیل بازار داخلی و با همدیگه خیلی دقیق طلای 18 عیار، صندوق عیار، سهام فزر، سکه، نقره و دلار و شاخص بورس رو بررسی بکنیم و ببینیم که چه تصمیمی باید بگیریم. خب اگر این چند روز همراه من بودی یا از قبل همراه من بودی، میدونی که ما از قبل انتظار داشتیم که این اعداد رو ببینیم و حتی 3-4 روز پیش بهتون گفتم که تا 15,400 رو انتظار دارم. تا 15,300 و 28 تومن 328,500 تومن رو چارت البته اومده و هنوز ممکنه 15 تومن هم ببینه ها. یه سطحی هم پایین تر دارم ها، سطح 14 میلیون تومن شما در نظر بگیر، 13,720 تا 13,300 رو هم همچنان من روی چارت هم دارم. آیا تا اونجا پایین میاد؟ آرس آیش میگه که خیلی دیگه الان دیگه وقت برگشته. تو تایم فرم 4 ساعته هم که نگاش میکنم یه برگشتی رو ازش دارم میبینم، برگشت نسبتا خوبی هم هست، ولی این به این معنی نیست که الان هر آن چیزی که دستمون هست رو طلا بخریم. قطعا اینجا یه پله خرید داره و دیروز راجبش گفتم اگر رسید حتما بخرید و شک نکنید که الان خرید داره. درسته که ما طلا میخریم فقط ارزش سرمایه‌مون حفظ میشه، ولی ارزش سرمایه‌مون به نسبت تورم حفظ میشه. تورم جایی نرفته، تورم هست. این توافق نیم بند فعلنی که حالا هنوز معلوم نیست که ادامه دار بشه یا نه، که تورم ما رو از بین نمیبره. توافق اصلی ترش هم تورم ما رو از بین نمیبره. بنابراین هنوز که هنوزه، اگر نگرانی، اگر ترسیدی، اگه بالاتر خریدی که خب من متاسفم، اگر خرید DCA داری انجام میدی اصلا نگرانش نباش. انقدری DCA چون برای بلند مدتی هست انقدری منطقیه که شما سودایی رو میبینی که باورت نمیشه و بعداً به خودت میگی چقدر خوب که این کارو کردم. اگر بالاتر خریدی DCA هم نبوده، اصلا خودتو ناراحت نکن. تهش اینه که 6 ماه بخوای صبر بکنی، 1 سال بخوای صبر بکنی در بدترین حالتش. اما به صورت کلی به نظر من اگر تا دیروز هم نخریدید، یک پله خریدتون رو انجام بدید، یه پله خرید دیگه نگه دارید. اگر نیومد پایین چی؟ ببینید اگر رفت بالای 17,500 دیگه احتمال اینکه پایین بیاد خیلی کم میشه. بریم سراغ صندوق عیار. خب دیروز اگه یادتون باشه گفتم صندوق عیار پایینتر جا داره، صبوری بکنید براش. پایینترم اومده، هنوز هم که هنوزه میگم پایینترم جا داره. خیلی میشه 389 هزار تومن. شاید حالا انقدم پایین نیاد، ولی به نظر من ارزش رو داره که صبر بکنید، حالا برگشت قوی ببینیم. برای صندوق عیار هم اگر که بره بالای 517-18 تومن دیگه پایینتر رو نمیبینه. اگر که قصدت خرید پله ای، اینجا یه پله خرید کن، یه پله دیگه حداقل نگه دار. بریم سراغ سکه و اما سکه 156 تومن، چیزی که رو چارت داریم میبینیم. دیروز یادتون باشه گفتم 141 میلیون رو هم ازش میتونیم انتظار داشته باشیم. اگر نخریدی تا حالا سکه و قصدت سرمایه گذاری کردن رو سکه هست، یک پله خرید کن. اینجایی که هست یه پله خرید کن، یه پله دیگه براش نگهدار حوالی 141 تومن. اگر سکه هم رفت بالای 174,530 174 میلیون و 500 به نظرم دیگه پایین نمیاد و حرکت صعودی رو شروع خواهد کرد. ولی فعلا یه پله دیگه جای خرید بذار، میتونی اینجا بخری، یه پله دیگه هم نگه داری. دوستان عزیزم، منطق میگه وقتی قیمت ها داره تخفیف میخوره و تو میدونی که وضعیت تورم چیست، تو این قیمت ها بخرید، تو این قیمت ها فروشنده نباشید. یه عزیزی برای من نوشته بود، من روی
20 تومن طلا خریدم، الان خیلی تو ضررم، بفروشمش؟ قطعاً جواب این سوال قطعاً نه هست. چرا؟ چون که اولا طلا اینجاها نمیمونه، دوما چرا باید با یه همچین ضرری برای کالایی که میدونیم روندش سودیه، اگر مثلا یه ارز در کریپتو بود به جز بیت کوین، به جز اتریوم، به جز سولانا، بهش میگفتم که حالا دیگه به هر حال خیلی ضرر کردی و باید استاپ لاست بخوره و بفروش. ولی راجع به طلا داریم حرف میزنیم و طلا میدونیم که سودی خواهد بود و نقره داره به حمایتامون نزدیک میشه. یک پله اینجا خرید بکنید، یک پله دیگه 312 تومن تا 307 تومن خریدتون باشه و فکر هم نمی کنم بیشتر از اینها پایین بیاد. یعنی 2 پله خرید اگر قصدتون خرید نقره و سرمایه گذاری در نقره هست، چون نقره ریسک بیشتری داره به صورت کلی. بریم سراغ دلار و تتر رو بررسی کنیم. کی فکرشو میکرده یه روزی دلار 153 و 500 رو دوباره ببینیم؟ توی تالار دوم دلار 148 تومن هست. اوکی، یعنی کجا؟ این ناحیه، اینجایی که ما یه کف حمایتی داریم. بذار من اینو بکشم اینجا. اوکی، وقتی میگیم تالار دوم اینقدره، یعنی زیر این اعداد و ارقام نمیاد. دیروزم راجبش صحبت کردم، گفتم 154 تومن خریدار باشید. اومده، اگر نخریدی الان یه پله بخر، یه پله رو نگه دار 148 تومن. 148 تومن تا 146 و 600 دیگه فکر نمی کنم پایین تر از این رو اصلا من حتی بعید میدونم که تا اونجاها برسه. تتر رو یه بررسی بکنیم، چون تتر 24 ساعته داره معامله میشه. خب ببین، تتر اومده تا 153 و 500 و داره برگشت رو به ما نشون میده. تتر هم به نظر من اگر بیاد بالای 173 تومن، اگر که 162 رو رد کرد دیگه صعودشه، یعنی اولین علامت های صعوده. 173 رو رد کرد دیگه پایین نمیاد. پس اینجاها خریدتو انجام بده، یک پله دیگه 148 تومن نگهدار. من واقعا بعید میدونم، حتی اگر از همین امروز شروع نکنه بالا رفتنش رو، بعید میدونم زیر 148 تومن رو بخواد ببینه. و اما شاخص کل که در رالی نزولی دلار و طلا قشنگ داره عشق و حال میکنه واسه خودش. 5,235,930 رو 931 رو براش در نظر داشتیم، الان هم داره همچنان به همون سمت میره. دیروز پول خیلی خوبی وارد شده، 134 میلیارد روی چارت داره به من نشون میده، خیلی خوبه. یه چیزی رو بذارید من بررسی بکنم که دیگه خیالم راحت بشه از یه سری چیزا. اوکی، آره، من فکر میکنم که مراقب باشید عزیزانی که تو بورس هستید. شاخص 5,235,931 جای ریسکیه، جاییه که احتمال برگشت بازار به سمت پایین براش وجود داره. یه مقدار با احتیاط پیش برید، سیو سوداتون انجام بدید، استاپ لاس بذارید براش، جایی که خروجتون باید باشه، باید فروش داشته باشید، نذارید گیر صف فروش بیفتید. دوباره پایین که اومد دوباره وارد میشید، فرصت خرید دوباره به همه خواهد داد، نگران نباشید. بورس میتونه جذاب بشه، شاید اصلا همین 1-2 ماه جذاب هم باشه تا زمانی که تکلیف کلی مشخص بشه، اما ریسکش خیلی بالاست الان، ریسک زیاد نکنید. به هر حال اینا تحلیل و دیدگاه منه، ممکنه خطا داشته باشه و سیگنال خرید و فروش نیست. برای اینه که بدونیم سناریوهای مختلف چه هست، نواحی خوب برای خرید کجا هست و بتونیم بهتر تصمیم گیری بکنیم. و خوشحال میشم تو هم نظرت رو به من بگی که به نظرت بازار پایین تر از این میاد یا همین جاها دیگه کفشه و تو خریداری یا فروشنده. و اگر ویدیو برات مفید بوده لایک یادتون نره، لایک و کامنت شما کمک میکنه تعداد بیشتر این ویدیوها رو ببینن و مهمتر از اون به من خیلی انرژی میده و امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.